سلام، وقت بخیر. امیدوارم کارتون خوب باشه. این ویدیو رو مختصر همین کانال میخوام ضبط کنم در جواب هوش مصنوعی و این رو در یوتیوب بارگذاری میکنم اما به صورت پریویت، به خاطر اینکه خیلی راحت تر بشه اون رو دید و به جای اینکه همش رو دانلود کنید و شاید مثلا رغبتی نباشه، لااقل در همون بحث‌های اول اگه خواستید میتونید نگاهش کنید و در انتها هم ببینید. البته برایم خوشاینده که کامل ببینید و نظراتتون رو هم بگید. سریع یه خورده صحبت میکنم که حجم ویدیو کاهش پیدا کنه و بتونید راحت تر استفاده کنید. ببینید، هوش مصنوعی اولش اگه از خود لفظش هم بخوایم شروع کنیم، لفظش پرسش برانگیزه، به خاطر اینکه لفظ هوش و برداشت‌هایی که ما داریم از هوش چنان واضح نیست و این رو از همین اندیشمندان خود فیزیک و عصب‌شناسا یا فیلسوف‌های مختلف نظرات متعددی وجود دارن و اتفاق نظر و حتی شاید نظر واضحی برای خودشون هم نداشته باشن. این رو از کسایی که در فیزیک هستن مثل پنروز یا افراد دیگه‌ای که باز هم در مورد هوش، خود انیشتین و گودل هم این مبحث رو طرح کردن وجود داره. پس خود لفظ این که بگیم هوش هست یا نیست، این خودش پرسش برانگیزه. ولی بیاییم بفهمیم که اول داره چی کار میکنه و چه حجم دیتا رو داره میگیره و چطور آنالیز میکنه. ببینید، به صورت خلاصه وار، من اولا متخصص هوش مصنوعی نیستم، ولی از کارکرد ریاضیش و مبحث علمیش در چارچوبش میتونیم آگاهی پیدا کنیم. ببینید، اتفاقی که میافته، بهتر اینو بگیم، پردازش سریع و پردازش سریع اطلاعات و ایجاد مقایسه، این کاریه که هوش مصنوعی داره انجام میده. شما یک سری اطلاعات دارید، حالا بهتون میگم، شما نیاز گاهی وقتا به محاسبات خیلی سریعتری دارید تا یک نتیجه رو قابل قبول تر کنه و این کار رو میکنه. خب، و این هر چقدر سرعت محاسبات بیشتر باشه، شما میتونید به یک نتیجه رضایت بخشی شما میتونید برسید و این سرعت این امکان رو به شما میده که حجم اطلاعات بالایی رو با هم مقایسه کنید و این به شما یک ویژگی خاصی رو میده. حساب کنید قرار یک محاسبات، مثلا بگم خیلی خلاصه واری محاسباتی رو قرار بدید و یا اینکه چند تا الگوی محیط زیستی دارید یا یک الگویی که در مورد بعضی رشته‌ها وجود داره. وقتی میخواید با هم این اطلاعات رو مثلا مچ کنید، یا اینکه بذار اینجوری بهتون بگم، خلاصه وار چند تا مقاله دارید، مطالبی توش هست و شما نمیتونید همشون رو بخونید، این میاد چیکار میکنه؟ نقاط مشترکش رو سریع اول اونا رو میخونه، تمام کدها، تمام اون اطلاعاتی که وجود داره در مقاله رو، واژه هاشو در میاره، توی بلوک میذاره، مقاله دوم، سوم، چهارم، پنجم. بعد کاری که میکنه این که میتونه سریع با هم مقایسه کنه چقدر مشابهت های واژه‌کار وجود داره. خب، این پردازش سریعی که اتفاق میفته قبلا هم بوده، ولی الان به صورت جدیواری انجام میده. قسمتی از هوش مصنوعی این کار قیاسی رو داره انجام میده. کار دومش اینه که ببینید، از لحاظ ریاضیاتی میخوام این حرف رو بزنم، کاری که داره انجام میده تابع وزن رو مشخص میکنه. بذارید واضح تر بگم. شما گاهی وقتا چیزی نیاز داره، ببین تابع وزن چیزی نیستش که گنگ باشه، چیزی که شما در ریاضیات و فیزیک به صورت فزاینده استفاده میکنید. اتفاقی که میفته اینه که شما وقتی اومگا هایی، حالا تعبیر ریاضی اومگا ایکس یا هر چیزی که باشه، تا به وزنی داشته باشید، اتفاقی میفته که شما گاهی وقتا به ازای هر داده ای شما یک تابع وزن خاصی رو دارید. این میاد چیکار میکنه؟ به صورت آزمایشی میاد اول ما یک چیزی که جوابش رو میدونیم بهش میدیم، نمونه، یک عکس، بهش میگیم که این کنسره، این چیه، این یک غده سرطانیه. این میاد چیکار میکنه؟ بر اساس تصویری که وجود داره، به نسبت به تصویرهایی که وجود داره، به هر کدوم یک اومگای خاصی میده. بار دوم یه عکس دیگه بهش میدیم، سوم، چهارم، پنجم، ششم، هفتم. این میاد چیکار میکنه؟ تا به وزنهایی که به ازای هر تصویر وجود داره که اینا رو باید مرتب کنه رو سعی میکنه در الگوی تکرار این به یک اومگاهای درستری نسبت به اون تصویر اونا رو مچ کنه.
که بعدش وقتی تصویر دیگه‌ای بهش بدیم بتونه تشخیص بده که واقعا این طبق الگوهایی که یاد گرفته این کنسر وجود داره. پس همون تنظیم امگا ایکس های درست به ازای اون نتیجه کاری که داره انجام میده. پس واقعا کار کردن با همین تابع وزنه. بعد اتفاقی که میفته اینه که این الگوها رو که یاد میگیره بعد سعی میکنه الگویی که یاد گرفته با الگوهای دیگه باز هم قیاس ایجاد بشه و چون این قیاس نیاز به پردازش داره و چون سرعت بالایی رو داره، واقعا بهش توان سرعت بالایی رو داره میرسه، اینکه ما شگفت زده میشیم. چون که انسان وقتی میخواد، حالا میگم در حد سرعت میخوایم صحبت کنیم، این سرعت رو توانیشو به صورت عملی نخواهد داشت و نمیتونه داشته باشه. اینکه شما بتونید در ورق و یک کاغذ مثلا عدد پی رو تا چندین و چندین میلیون رقم حساب کنین، این چیزی نیست که در یک کاغذ و در حتی شاید دوره یک زندگی یک انسان بتونه اون رو بهش برسه. بعد میاد چیکار میکنه؟ حالا گفتم این چیز خلاصه وارشه. حالا ابهام کار کجاست؟ ابهام کار اینه که اولا حجم داده‌ای که یک نوع داریم قیاس با انسان میکنیم و اینکه آیا کار درستیه یا نه، این واقعا سوال برانگیزه. من گفتم بهتون بیشتر اینکه مبحثایی که وجود داره قصدم این نیست که به یک نتیجه خاصی برسم، قرار فقط سعی میکنم که بعضی موضوعهایی که در این راستا هستش یک وضوحی بهشون بدم یا اینکه واضح‌تر برای خودمون مشخص کنیم که داریم چیکار میکنیم، چی میشنویم، چطور میتونیم قضاوت کنیم. ببینید اتفاقی که میفته اینه که ببین حجم دیتایی که داره، ما مثلا حتی چیزهای مکتوب انسانی رو بهش بدیم، چیزهای مکتوب انسانی مربوط به چند هزار سال پیشه، حالا بگیم 5000 6000 7000، بیشتر از این که نیست. خب چیزهای مکتوب انسانی وقتی این مکتوب ها رو بهش بدیم، خب این میاد چیکار میکنه؟ اول اینکه واژه ها رو و منابع رو، همون آرتیکل هایی که وجود داره، مقالات، کتاب ها و هر چیزی که وجود داره، اینا رو با هم قیاس میکنه، بعد به یک نتیجه خاصی اون رو میرسونه. خب پس حجم اطلاعاتی که داره در همین حد کتاب است. بعد گفتم این ما رو گیج نکنه ها، چون وقتی ببین یک چیز بیسی وجود داره، یک آموزشی داره رخ میده، این آموزش میتونه پیچیدگی ایجاد کنه. شما گاهی وقتا یک الگوی ساده دارید، از این الگوی ساده بتونید ترکیبش کنید و ادامهش بدید، به یک پیچیدگی میرسید، جوری که فهم اون سادگی براتون دیگه بسیار دشوار خواهد شد. مثل چیزی که در ریاضیات چندین سال پیش گفته که مثلا یک الگوی بازی ریاضی رو از مطالب ساده شروع کنیم، بعد بذاریم برنامه رام بشه، این به یک پیچیدگی خاصی میرسه. اینو فکر میکنم در مستند خود استیفن هاکینگ اینو ارائه دادن که نشون دادن که یک ریاضیدان در مورد علوم کامپیوتر چنین طرحریزی کرد که یک بازی با قاعده‌های کوچیک رو گذاشت، اما گذاشت رام بشه. وقتی گذاشت رام بشه و ادامه پیدا کنه، بازی‌هایی که از دل اون خارج شد بسیار پیچیده بودن و هیچ وقت شما فکرشو نمی‌کردید این واقعا این پیچیدگی حاصل بازی‌های خیلی کوچیکه. و این رو ما توی زندگی خودمون هم داریم. ما تو فیزیک میگیم این بیس این چیزا اتمه، حالا بگیم اتم، حالا برسیم به یک انسان یا برسیم هر موجود دیگه، این پیچیدگی عظیمی که ما ببینیم ورای ذهنمونه که از حاصل همین قوانین ساده‌ای که در مولکول ها و اتم ها وجود داره و متشکل از ایناست. خب حجم داده‌ای که میخوایم بفهمیم که انسان با چه ویژگی‌هایی و مطالبی داره و چه چیزهایی رو، یعنی میخواد وقتی که فکر رو داره انجام میده با چه بک‌گراندی داره انجام میده، هوش مصنوعی چجوریه. گفتیم هوش مصنوعی با همین دیتایی که ما داریم دیگه بالاخره بهش دادیم، اطلاعاتی که در کتابخونه‌ها و منابع علمی وجود داره در اختیارش گذاشتیم و این میاد در بیگ دیتا و نمیدونم دیپ لرنینگ و اینا، بعد میاد اینها رو یه تنظیماتی به خودشون میده بالاخره. ولی گفتم در آخر همون تکرار یک الگوریتمه و پیدا کردن همین امگاهای خاصی به اونه که بتونه اونها رو بتونه به یک نتیجه خاصی برسونه. و در مورد خلق تصویر، خلق داستان و خلق این چیزا هم همینطوره.
اما یادگیری زبان و چیزها و پیچیدگی خاص خودش رو دیگه بالاخره از دل اون در میاره. ولی باز هم بهتون میگم حتی کسایی که دارن برنامه نویسی اون رو میبینید باز هم تکراره. چیزی که داره دورها رو کنترل میکنه و چیزی که داره کنترل میکنه ممکنه قیاسای اون الگوی با اون الگو یا از اون الگوی اول نتیجه میگیره میده به الگوی دوم که بتونه اونها رو پردازش کنه. وضعات ریاضیش رو بهتون گفتم که تا به وزن رو میخواد چیز کنه. خب اتفاقی که میفته چیه؟ انسان اولا از لحاظ محتوایی که ما داریم از بچگی، خب ما رخدادهای خاصی رو میبینیم. ببینید اگه ما ژن هامون رو و ذهن و حافظمون رو در مورد بگیم منبع دیتامون هست، ببینید دیتایی که انسان در واقع قرار داره واقعا نمیتونیم به صورت دقیق واری مثلا بگیم که این حجم دیتا داره و یه خورده هم غافلیم که واقعا چه زمینه‌هایی وجود داره که در اون ما اطلاعات داریم، یعنی اطلاعات در وجود ما هست. بذارید یه مثال کوچیک بگم. مثلا ببین اولین اطلاعاتی که ما داریم اینه که دست داره میره بالا میاد پایین. این ذهن میدونه که از قبل برنامه ریزی شده است که وقتی مثلا میخواید یک اراده بشه که دست بره، یک مثلا پیغام عصبی فرستاده میشه. این در اون میزان یک شدت یک جریان برق یک ولتاژی وجود داره. این منقبض میشه. وقتی منقبض شد استخون و ماهیچه بهش کمک میکنن که یک حالت بلند شدن و کشیدگی اتفاق بیفته. ببینید این اطلاعات رو ما داریم و بعضی از اطلاعات مثلا ببین همین خوردن، شما چه زمانی متوجه میشید که حتی خوردنمون دهن باز کردهمون یک اطلاعاته، از اونجایی که وقتی انسان آلزایمر بگیره حتی نمیدونه چطور بخوره و وقتی هم متولد میشه بعضی این اطلاعات رو با خودش داره. پس یه اطلاعاتی هستش که ما در دوران زندگیمون پیدا میکنیم از محیط خودمون، مثل اینکه چطور نقاشی بکشیم، چطور بنویسیم، چطور حرف بزنیم و چه واژه‌هایی رو به کار ببریم، یا اطلاعات عمومی. پس این اطلاعات از محیط بیرونی و در زندگیمون شکل میگیره. این یه منبع و کتابایی که میخونیم و چیزایی که دیگه. چیز دوم این چیزیه که با ما متولد میشه و خیلی از چیزهای غریزی و طبیعی که انسان باش میاد گریه میکنه، شاد میشه، یه اصواتی رو از خودش در میاره، میمکه یا هر چیزی که وجود داره. خب اینا رو میتونیم قسمتیش رو مربوط به ژنمون بدونیم. خب اما این ژن چقدر اطلاعات داره؟ باز هم برگردیم قبلتر، زمانی که یک نطفه شکل میگیره. زمانی که نطفه شکل میگیره شما ژن‌های و کدهای رو دریافت میکنید که تمام نقشه‌های مفهوم، نقشه‌هایی که وجود داره برای شکل‌گیری انسان درون اون هست که دست چطور ساخته میشه، پا چطور ساخته میشه و این یک بنای سلولیه. یعنی این میاد چیکار میکنه؟ تمام بدن رو سلول به سلول میسازه تا یک بافت بعد یک اندامهای خاصی رو شکل بده. و خیلی جالب اینه که تمام این چیزها رو به صورت یک نقش طرحوار در ژن اولیه و سلول اولیه داره. و چیزهایی که هم داره اینه که گفتم بهتون، یعنی یک سلول قرار میلیارد تا میلیارد سلول رو بسازه. از این میلیارد سلول طبق نقشه و مفهوم خاصی که داره هم شکل بگیرن و اینها بتونن یک موجودی که بتونه خودش بیماری رو تشخیص بده، اینکه خودش رو مداوا کنه، خودش رو توسعه بده، خودش رو جهش بده و اینکه خودش رو بهبود بده یا نابود کنه، اینا رو تماما بهش القا میکنه. البته این یادم هم رفت اینکه یک انسان نباید هم غافل باشیم که جنبه های دیگه از سافتوار هم داره. این که بتونه حس بقایی داره، حس رقابت داره، حس تولید مثل داره، حسایی از خشونت و رفتارهایی از این قبیل که با خودش همراه میکنه. اینا حجم اطلاعات هم. اینها جوری نیست اینشه همینجوری ساخته بشن. خب برای خودشون حجم اطلاعاتی دارن بالاخره. خب حالا که این نطفه که این شکل گرفت، این بیماری ها بعضی از خواصی که از پدر و مادرشون داره رو با خودشون حمل میکنن. و چیز جالبتر، طبق نظر یونگ، روانشناس معروف، یونگ اعتقاد داره که انسان بعضی از زمینهای روانی که داره
ببینید این این خلاف چیز جسمی ها. چون ببینید وقتی ژن های اولی، همون ژن اولی، همون سلول اولی نطفه شکل گرفت، این با خودش قدمت انسانی رو با خودش حمل میکنه. یعنی نسل‌های ما 1,000,000 سال، 2,000,000 سال چقدر هست از لحاظ بیولوژیکی، از لحاظ چیز، به عنوان یک انسان، به عنوان موجود، یا اصلا شاید اول خلقت که در زمین رخ داده، این با خودش این اطلاعات بیولوژیکی رو با خودش همراه میکنه. همراه این خصلت‌های جسمی، بیماری‌ها و تطبیق خودش با محیطش رو با خودش داره. این دو حالت روانی که نسل‌های قبل هم داشتن و رفتاری رو هم با خودش حل میکنه. و کسایی که پیشگام این نظریه بودن، مثل یونگ که خودش یونگ بوده، این میگفت که بعضی از خواص‌های مثل سادیسم یا شبیه اون حاصل مثلا نسل‌های قبل بوده که اینها جنگجو و یا شکل مدنی که داشتن، یا حالت رقابت و با حالت جنگجویان واری اتفاق می افتاد. و این زمانی ما که چنین خصلتی وجود نداره، این هیجان، این خشونت رو به یه جور دیگه میخواد نشون بده. حالا نمیخوام زیاد وارد بحث کنیم، چون این تو مبحث روانشناسی وجود داره و یک مبحث عامیه که در سطح بالا در موردش بررسی میکنم. پس میبینید قدمت اطلاعاتی که ما در انسان وجود داره، شاید یکی بگه به اندازه عمر کل خلقته و ما نمیدونیم، ولی ما میدونیم در مراتب بسیار بالایی از زمانیه و این حجم اطلاعات نسل به نسل منتقل شده. پس ما با این حجم اطلاعات مواجه میشیم. در مورد سیستم تفکر، کامپیوتری سیستم بسته است. یعنی شما وقتی به دنبال یک محاسبه هستید، هیچ چیزی رو شما تداخل بهش نمیدید. قراره که یکی چیزها رو با هم مقایسه کنه یا یک پردازش الگو رو چندین بار تکرار کنه. اما انسان ببینید در ساده ترین فکر خودش که میخواد وقتی عملی رو انجام بده، مثلا حتی سلام کردن، شما وقتی یک کاری بسیار ساده مثل سلام کردن میخواد انجام بده، به 1001 ریشه که در مورد اون فکر میکنید. شما در مورد اون فکر میکنید قیافش چجوریه، سلام کنم، اون سلام کنه، در مورد نوع احساس رفتارهاتون چه احساسی برخورد میشه، یا ممکنه در مورد یک زمینه دیگه‌ای میخواید فکر کنید که یا فکری داشتید و 1001 چیزی که پیرامونتون رخ میده و در سلام گفته میشه. یعنی اینکه ذهنتون تصمیم گرفته سلام کنه، با 1001 مبحث باز این کار داره صورت میگیره. ممکنه برای شما یک احساس جنسی اتفاق بیفته، ممکنه برای شما یک احساس لذت یا احساس تنفر یا احساس متفاوتی رخ بده، یا شما رو به یاد چیزهای دیگه بندازه، یا اینکه پرسش‌های دیگر رو ایجاد کنه، یا در مورد قسطاتون فکر می‌کردید، یا خیلی چیزهای دیگه. در مورد حتی محاسباتی که روی کاغذ هم ما میاریم هم همینطوره. ما وقتی که یک محاسبه رو داریم انجام میدیم، 1001 فکر دیگه داریم. پس یک اوپن سیستمه، یک سیستم بازیه که تمام خاطرات، تمام تنش‌ها، تمام چیزهایی که وجود داره در همون لحظه هم همراه خودش داره. و گفتم بهتون ما یه سیستمی هستیم که رقابت بر بقای خودمون هم انجام میدیم. خب با این احتساب این وجه مقایسه کجاست؟ این وجه تمایز کجاست؟ وجه چیزی که وجود داره چیه؟ انتظار داریم هوش مصنوعی جایگزین انسان بشه، مثلا بتونه مثلا حس رقابت داشته باشه، بتونه اینکه برای خودش بقایی رو احساس کنه و یا چیزهای دیگه. ببینید اینکه چه چیزهایی رو میتونه، بذارید واقعی بین باشیم. ما بر حسب تاریخ علم یاد گرفتیم که قضاوت کردن در مورد آینده بسیار سخته و اگر میخواد کارکرد خودش رو داشته باشه، ما بهتره که منتظر باشیم که کارکرد خودش نشون بده. اما نباید غافلگیر باشیم. آیا این رو به صورت یک ابزار میخواییم تصور کنیم یا یک چیز دیگه؟ ببینید از لحاظ شخص خودم، نظر خودم، ببینید وقتی یه چیزی درست شده، کشف شده یا خلق شده، این برای انسان همیشه یک ابزاره. همیشه برای انسان یک ابزاره. اما با این تفاوت که ببینید ابزارها گاهی وقتا نقش متفاوتی رو دارن. بذارید نشون بدم. ببینید مثل برق،
اولین بار که درست شد به صورت یک ابزار برای کمک استفاده انسانه، اما الان دیگه برق خودش رو بیشتر از یک ابزار داره نشون میده. خودش رو با زندگی ما، خودش رو با تمدن ما، خودش رو با پیشرفت و خیلی از زمینهایی که ما انسان باهاش مواجه هستیم درگیر کرده. کافیه قطعش کنید بعد متوجه میشیم که چه اتفاقهایی رو میتونه رخ بده. پس از یه حالت ساده ابزاری که ما داشتیم خارج شد. پس بعضی از ابزارها رو میشه کنار گذاشت. مثلا حساب کنید یک قبلا با یک مثلا با یه پری می نوشتن، الان این پر رو میتونیم کنار بذاریم با یه خودکار بنویسیم. میشه خودکار رو کنار گذاشت با یه چیز دیگه بنویسیم. اما بعضی چیزها در حد زندگی کنونی ما اینقدر قوی هستن که نمیشه کنار گذاشته بشن الا جایگزینی براشون پیدا بشه. خب پس از حالت ابزار میتونه خارج بشه و یا درست‌ترش بگیم که بیشتر این ابزار وارد زندگی بشه و جزئی از زندگی ما بشه. این چنین چیزی ممکن هست، اما ما همیشه دنبال خودمون هستیم. ما این خودخواهی رو همیشه داریم. پس اگر چنین چیزی رو ما داریم، نقش اون رو باید درست متوجه بشیم که میخواد در کجای زندگیمون قرار بگیره و چطور میتونیم یک اجتماع انسانی رو کنار اون به شکل بهتری مدیریت کنیم. اما متاسفانه به نظر من یک اتفاق ناخوشایند داره در مورد این مسیر میفته. اتفاق ناخوشایند اینجاست که ببینید وقتی یک ابزاری وارد میشه، چیزی که اون رو جریان میده یکی قانونگذاری، یکی پوله، سرمایه گذاریه و این وجه دو وجه به صورت قوی و به صورت خیلی محکمی دارن به نفع خودشون دارن اون استفاده میکنن و نقش موثر و مناسبی برای تشکل و جامعه انسانی نیست. مثلا شما میبینید اولین جایی که استفاده شده در هوش مصنوعی که سریع به کار گرفته شده جنگ افزار هاست. در مورد منابع مالی اختصاص داده شد، در مورد اینکه بعضی شرکت ها دارن به وسیله اون سرمایه هاشون چندین برابر میکنن. بذارید یه نمونه رو بگم. ببینید اتفاقی که مثلا در مورد اینجوری بگم خیلی بهتره. ببینید اولین واکسنی که درست شد، بیشتر کسایی که دانشمند بودن اون رو خیرخواهانه در اختیار عموم گذاشتن. اما وقتی کرونا اتفاق افتاد، از این پیامد چه اتفاق افتاد؟ اتفاقی که افتاد، قدرت‌های سیاسی کاری کردن که از این کمال استفاده رو به نفع خودشون داشته باشن. یک انباشت سرمایه اتفاق افتاد. کسایی تونستن ثروت بسیار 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 هنگفتی رو خودشون جمع کنن. این اتفاق هم شبیه اونه. اتفاقی که داره میفته این که سیاست‌ها و تداخل سیاسی باعث میشه که رویه کنترل، قدرت طلبیشون و امکان توسعه خودشون رو در اون نقاطی که میخوان افزایش بدن و انباشت سرمایه و تمرکز سرمایه گذاری و جمع کردن سرمایه اتفاق بیفته. و این ببینید حساب کنید، یه نمونهش هم میتونم بگم. مثلا حساب کنید هوش مصنوعی میخواد در پزشکی اتفاق بیفته، باشه درمان میشه، اما فکر میکنید هزینه‌ای که برای انسان برای استفادهش قرار میگیره و شما باید پولی که بابتش هزینه کنید چقدر خواهد شد؟ این باز هم یک نوع تجارت جدید رو باز میکنه. تجارتی که نسبتاً قشر متوسط به پایین رو مصدوم خواهد کرد، مگر اینکه این تشکل و این ابزار رو به صورت مناسب تری بتونیم استفاده کنیم. این برای اقشار بالا و سیاستگذاری ها این بزرگترین ابزار خواهد شد. اما به نظر از قشر متوسط و اکثریت و رو به پایین اجتماع انسانی بزرگترین ضربه است. یا فرصت های کمی واسهشون پیش میاد، اما میزان ضربه و میزان تنشایی که ایجاد میکنه خیلی بالاست و اگه نمیخوایم این رو مدیریت کنیم، این برای ما بسیار ضربه زننده است. من اتفاقا از این ببینید نمیشه هر ابزاری را بگیم که خوش آمدید یا اینکه نه ای کاش نمی اومدیم. بهتره که یه خورده عاقل‌تر باشیم و بفهمیم که این ابزار تا چه اندازه میتونه واسمون مفید باشه. من به نظر من
در حد علمی بسیار میتونه کارساز باشه، ولی از لحاظ جامعه شناسی نه متاسفانه. و این از این لحاظه که احساس میکنم رویه و رویکرد جامعه شناسی رو نسبت به اون وجود نداره در دنیا و قرار هم نداشته باشه. یک نوع مسابقه برای سوء استفاده کردن، برای خودخواهی قشر خاصی داره استفاده میشه. ولی از لحاظ کار علمی میشه خیلی کارهای خیلی جالبی رو انجام داد. همین که من به عنوان یک انسان میتونم جوری صحبت کنم که و جوری بشنوم از زبانهای مختلف بدون اینکه نیاز باشه مثلا زبان دیگر رو یاد بگیرم. به جای اینکه مثلا من میخوام حساب کنید شاید یادگیری زبانم جالب باشه ها، ولی گاهی وقتا مثلا شما در عرصه علم میخواید دوست دارید واقعا به اون کار علمیتون بپردازید و اگه من به مثلا در کتاب ژاپنی دیدی چینی باشه یا چیز دیگه، به جای اینکه درگیر یا انگلیسی باشه ترجمهش باشی، درگیر خوندنش اتفاق بیفته. چیز جالبیه. یعنی که بعضی سیمولیشن ها، شبیه سازی ها رو میتونیم رقم بزنیم و واقعا خیلی از سالمون رو میتونه نزدیکتر ما رو نزدیکتر به جواب برسونه، به جای درگیری با محاسبات و خیلی چیزهای اتفاقی که باید بیفته و میتونه سالهایی که واقعا در زندگی انسان مؤثر بوده و کنجکاوی انسان رو در بر داره برای ما یک جوابی رو محتمل کنه. میتونه برای پزشکی ما یک چیز جالب اتفاق بیفته، مدل های اقتصادی، مدل های جامعه شناسی و این. اما باز هم به نظر من به خودمون ربط داره که میخوایم چیکار کنیم، چطور استفاده کنیم و چطور بخوایم تطبیق بدیم این علم جدید رو با الان. من فکر نمی‌کردم اینقدر زمان طول بکشه و واقعا نمیخواست خودم یه آزادی میخواستم به خودم بدم که لااقل در مورد این صحبت کنیم. من از شما کمال تشکر دارم. این ویدیو رو به عنوان یک بیس برای شروع مطالب جدید اختصاص میدم و گفتم بهتون هدف من از این جریان این بحثا اینه که شخصا به یادگیری خیلی علاقه‌مند هستم و دوست دارم کسایی که در این باب هم هستن جمع بشیم و چیزهایی رو از هم دیگه یاد بگیریم. این برای من خیلی خوشاینده و این قرار نیست که کسی به کسی یاد بده، قراره که با هم یه چیزهایی یاد بگیریم. اگر من چیزی یاد گرفتم و دارم میگم از نظر شخص خودم، به خاطر اینکه دوست دارم اون رو برخورد بدم و ببینم که چقدر میتونه مؤثر، واقعیت مند و چقدر میتونه برای من جنبه از حقیقت رو داشته باشه. یک فکر وقتی در ذهن اتفاق میفته، یک چیزی که یاد گرفته شده در خود ما، همیشه دچار توهم و دچار سوء تفاهم خواهد بود مگر اینکه بیان بشه و در مرز عموم قرار بگیره و فکر میکنم بهترین جنبه یادگیری هم همینطور میتونه باشه و این دچار پختگی میشه. پس خیلی خوشحال میشم که حالا میگم کم و زیاده بحث ها، اشتباه هایی که اتفاق افتاده در بحث ها من عذر میخوام، ولی قصدم این بود که گفتم شروع بحثی باشه. حالا این مبحث رو شروع کردم چون بحث خیلی داغ امروزی هست، ولی مباحث دیگه هم میشه طرح کرد و گفت. خیلی خوشحال میشم که بتونید تا اینجا هم با هم همراه بودید و خیلی هم خوشحال میشم که برای این مطلب یک نقد و یک تکمیل کننده‌ای بذارید و نظرات خودتون رو سهیم بشید. از من عذر میخوام این حرف رو میزنم از اینکه در من عذر میخوام چشام خود درد میکنم از اینکه در حالت انزوای خودمون قرار بگیریم از لحاظ علمی، شخصیتی و رفتاری. این چیزی فکر نکنم، فقط فکر کنم اذیت ما رو بیشتر میکنه و حضور ما میتونه حضور موثری باشه برای همدیگه و میتونه خیلی خوشایند بشه و به آموزش ها و چیزهایی که یاد گرفتیم طعم و مسیر درستی رو قرار بده. کمال تشکر شما دارم و موفق و مایت باشید.